سلام و درود به شما همراهان عزیز کانال چشم دل. در این ویدیو به یکی از پیچیده ترین و کمتر گفته شده ترین مراحل بیداری معنوی میپردازیم. ممکن است شما نیز پس از یک بینش عمیق با تجربه‌ای دشوار احساس کرده باشید چیزی در درونتان تغییر کرده است. حقیقت را دیده اید اما ناگهان دچار نوعی سکوت، سردرگمی یا بی‌حسی شده اید. در این مسیر بسیاری از ما وارد مرحله‌ای می‌شویم که کمتر کسی درباره‌اش سخن گفته است. مرحله‌ای که کارل یونگ، روانکاو بزرگ، آن را بخشی حیاتی از فرایند فردیت یابی و بازگشت به خویشتن حقیقی می‌داند. در ادامه به طور دقیق بررسی خواهیم کرد که چه اتفاقی در روان شما پس از بیداری می‌افتد. چرا احساس بی‌انگیزگی می‌کنید و چگونه این مرحله می‌تواند در واقع بزرگترین ارتقاء معنوی شما باشد اگر آن را به درستی درک کنید. در یک نقطه از مسیر بیداریتان شاید بعد از یک بینش عمیق یا حتی شکستن درونی چیزی در درونتان رخ داد. ناگهان توهمات، الگوهای تکراری و سر و صدای ذهنی را تجربه کردید و بعدش سکوت. در ابتدا این حس قوی و حتی رهایی بخش بود، اما به مرور آن حس معنا محو شد. نه یک شبه، نه به طور نمایشی، بلکه آرام و بی صدا. انگار روحتان صدای زندگی را گم کرد. دیگر دنبال چیزی نبودید. دیگر چیزی برایتان مهم نبود. نه با بی‌مسئولیتی، بلکه با آن آه وجودی عمیق. و آن سؤال کم کم بلندتر شروع به زمزمه کرد. چرا حالا که حقیقت را دیدم آنقدر بی‌حس شده‌ام؟ یک پارادوکس عجیب. ما انتظار داریم بیداری معنوی شعله اشتیاقمان را روشن کند، اما برای بسیاری، مخصوصاً افراد درونگرا، همدل و جستجوگر، نتیجه برعکس است. نه اینکه شکست خورده باشند، بلکه انگار یک خلأ مقدس، یک مکث باستانی آمده وسط زندگیشان. کارل یونگ، پدر روانشناسی تحلیلی، گفت: روشنایی از تصور نور نمی آید، بلکه از آگاه شدن نسبت به تاریکی حاصل می شود. وقتی بفهمی معنی این جمله چیست، دیگر آنقدر شاعرانه به نظر نمی رسد. بیداری پایان راه نیست، شروع یک مرگ روانی است. مرگ کسی که فکر می کردی هستی. ساختارهایی که به زندگیت معنا می داد، مثل شغل، اهداف، روابط، حتی حس زمان، همه فرو می پاشند. اما نکته این است: ایگو از بین نرفته، فقط سردرگم شده. نقشه‌اش رو گم کرده و بدون نقشه انگیزه از بین می رود. تو گم نشده ای، فقط هنوز وارد مرحله بعدی نشده ای. و اینجاست که موضوع عمیق می شود. آن چیزی که اکنون حس می کنی شکست نیست. افسردگی بالینی هم نیست. یک چیز باستانی و مقدس است. یونگ می گفت دنیای مدرن از این مرحله فرار می کند. از این مکث مقدس. اما باور داشت که این مرحله لازمه کامل شدن انسان است. فرایندی که او به آن می گفت فردیت یابی. اما کسی درباره این بخش حرف نمی زند، نه؟ و همین دقیقاً چیزی است که اکنون باید بازش کنیم. ببینید، اکثر انگیزه های ما در زندگی از ایگو می آید. می خواهی خودت را اثبات کنی، دیده شوی، موفق باشی، دوست داشته شوی و این چیز بدی نیست، اما بیداری این ماسک را از چهره‌ات برمی دارد و وقتی ماسک افتاد، هدفهای قدیمی دیگر مناسب نیستند. انگار از صحنه نمایش آمده ای پایین، ولی نمیدانی دیالوگ بعدیت چیست. و در این نقطه مردم دچار سردرگمی می شوند. فکر می کنند تنبل شدند یا انگیزهشان را از دست دادند.
اما در واقع فقط سوخت قدیمیشان تمام شده و حالا باید با یک نوع انرژی جدید حرکت کنند. انرژی که از درون روح می آید، نه از ترس یا اثبات نفس. اینجا جایی است که یونگ می گوید نباید اینجا متوقف شوی وگرنه گیر می کنی. اگر در این مرحله بمانی ممکن است دچار گریز معنوی شوی. وانمود کنی که هیچ چیز مهم نیست. همه چیز توهم است. اما این نوع جدایی در واقع فقط بی‌حسی است، نه روشنبینی. در حالی که خود حقیقی چیزی متفاوت می‌خواهد از طریق تو زندگی کند. برای اینکه به این سطح برسی باید از یک مرحله عجیب عبور کنی. مثل کرمی که داخل پیله هنوز پروانه نشده ولی دیگر کرم هم نیست و در این مرحله ایگو دچار وحشت می شود. اما ندای درونت زمزمه می کند رها کن. دارم چیز عمیق تری می سازم. در این نقطه انگیزه جدیدی متولد می شود. نه با هیجان یا اضطراب بلکه با سکوت و هماهنگی درونی. این انگیزه از روی ترس نیست. از روی حقیقت و اصالت می آید. نه برای تأثیرگذاری بلکه برای بیان وجود. وقتی به این نقطه می رسی دیگر هدفها را دنبال نمی کنی. با زندگی مشارکت می کنی و بلند پروازی هایت تبدیل می شوند به تعهد به رشد و صداقت. یونگ این را زندگی سمبولیک می نامید. جایی که به تصاویر درونیت، رویاها، نشانه‌ها و حس شهودت اعتماد می کنی و واقعیت این است که این زندگی خیلی وقتها عادی به نظر می رسد اما در عین حال عمیقاً با معناترین زندگی ممکن است. و اگر این حس را تجربه کرده ای، آن خاموشی آرام، آن بی‌انگیزگی پس از بیداری، بدان که نه تنها گم نشده ای، بلکه در حال بازگشت به خود واقعیت هستی. تو در مرحله ای ایستاده ای که شاید پر از سکوت باشد، اما درون آن صدای روح شنیده می شود. این بازگشت تو به خویشتن است، نه با شتاب بلکه با درک، حضور و اصالت. اگر این ویدیو با دل تو سخن گفت، از تو دعوت می کنم در بخش نظرات تجربه‌ات را با ما به اشتراک بگذاری. ما اینجاییم تا سفر درونی را با چشم دل ادامه دهیم. برای دیدن و شنیدن محتوای بیشتر درباره بیداری معنوی، روان و مسیر بازگشت به خود اصیل، کانال چشم دل رو سابسکرایب کنید و همراه ما باشید. زیرا بیداری پایان نیست، آغاز داستان واقعی توست. تا ویدئوی دیگر، روز و روزگارتان خوب و خوش. خدا نگهدار.